بچه ساعت 5 صبح با کروز عزیزمون خداحافظی میکنیم. میریم به سمت بالون عزیزمون. میریم بالون سواری. هوا عالی، همه چی عالی، جای شما ها خالی. ما از اتوبوس پیاده شدیم، اومدیم که سوار این قایقا بشیم و بریم به محل بالون سواری. حبیبی come to لوکسور. امروز روز آخر سفرمون به مصر هستش با این قایقای کوچیک، فکر میکنم به تعداد 20 تا اینجا هستن همشون. ببینید با این قایقا میریم احتمالا یه جایی که نزدیک اون محل بالون سواری باشیم. آقای ایمن هستن، آریا، خانم سمین هستن، آریا. Yes please, please. Yes please. بعد از بالون سواری هم 3 تا جای دیدنی دیگر رو در لوکسور داریم و بعد از اون سوار اتوبوس میشیم میریم به یه شهر دیگه. اونجا پرواز مستقیم داریم به استانبول. خب اینجا هم اطلاعات اولیه رو، اسم و وزنمون رو، امضا رو، این اطلاعاتی هستش که برای بالون سواری میگیرن. یه سری آموزش‌های اولیه هستش که به همه اینجا دارن میدن که موقع بلند شدن بالون و موقع نشستن بالون چیکار باید بکنیم. ما داریم حاضر میشیم یواش یواش که بریم بالا. برو بالا، بیا مباد بریم بالا. برو بالا، برو بالا. اینجوری از بیرون پیاده‌اش میکنم. 25 دلار فقط. حتى بقول له حتى قاري حق احمد نمت عليه حتى قول له حتى قاري حق احمد حتى قول له على مسؤوليته الشخصيه چی میخوای حتى قول له حتى قاري امضيلك. خب این دومین باری که ما بالونمون کنسل میشه. دفعه اول تو کاپادوکیا بودیم، دفعه دوم توی لوکسور مصر. نمیدونم مشکل از ماست که مشکل از بالون هست. سمین انقدر خوشحال بود کنسل شد، نه به خاطر اینکه مثلا حالا چیزی میگفتش که مثلا واقعا ما نباید میرفتیم، یعنی این دومین بار هم نباید میرفتیم. خوشحال هیجان زده بودش، نه خوشحال. حالا اینجا هم این مجسمه های توتنخامون خیلی سخته این اسمش. یه اسم ساده بذاریم دیگه. از ماسه سنگی درست شدن این دوتا مجسمه ها. مال 1200 قبل از میلاد هست اگه اشتباه نکنم. و این محوطه رو من دیدم که داشتن بازسازی میکردن و داشتن اکتشافات میکردن. Be careful. This is not real stone. Oh my god. خب بچه‌ها اینجایی که داریم میریم معبد ملکه حتشبسوت هستش. خیلی تمرین کردم که این اسمو درست بگم. از اونجایی که معبد خب یه مقداری فاصله داره با اینجایی که پارکینگ ماشینا هست، مجبوریم که با این ماشینای پایینه بریم تا دم معبد. خلاصه که ما اینجا چیزی نموند که نشده باشیم. آره فرام فقط ایران قطار مونده. خب بچه این معبد حتشبسوت، بالاخره یه بار درست گفتم اسمشو، مربوط به یکی از فرعونهای خانوم میشه. 3500 سال پیش اینجا فرمانروایی میکرده در حدود 22 سال.
دلیل اینکه این فرعون خانوم اومده حکومت رو گرفته دستش، بعد از اینکه پدرش فوت میکنه برادرش میشه فرعون اینجا این منطقه، اما بعد از چند سال میبینی که اون نمیتونه خوب کشورداری بکنه و امور رو دستش بگیره، بنابراین خودش امور رو دستش میگیره و واسه اینکه بتونه ارتش و بقیه چیزها رو قانع بکنه میاد یک هیبت مردونه به خودش میده، یعنی از این لباسای فرعونا میپوشه و ریش میذاره و کلی خشونت به خرج میده که همه ازش حساب ببرن و حساب میبرن. اتفاقا در دوره اون خیلی همه چیز خوب پیش میرفته، خیلی همه چیز اوکی بوده و اولین بار بودش که بیمه رو توی اینجا ابداع میکنه، میاره بچه ها و زن ها رو بیمه میکنه. 30% از تمامی این معبدی که میبینین از همین کوههای اینجا در واقع استخراج شده و در ساخت این معبد و معبدهای دیگه استفاده شده. خاطر اینکه میگن چرا اینجا رو این معبد میسازی، میگه به خاطر اینکه راحت تر این سنگ‌ها رو حمل کردن، این همه از اینجا نبریم جای دیگه ای شهر بزنیم، بریم داخل معبد. This is here, you have, this is his son, you here, this is here Hatshepsut. You come here, this is holy, this is open. اوکی. اینجا مکان مقدسی بودش که دعا و نیایش میکردن و کلی اینجا ارزش‌های تاریخی داشته در اون زمان و همچنان هم دارین هستش. Sorry. Sorry. اینجا دیگه خودش میره عکس و فیلم میگیره با میاره و اینجا دره پادشاهان هستش، جایی که بیشتر از 62 مقبره فراعنه وجود داشته و اطرافیان و نزدیکانشون و البته اکتشافات همچنان ادامه داره. این مقبره رامسس چهارم هست، یکی از بزرگترین مقبره ها و یکی از بی‌نظیرترین ها به خاطر اینکه نقاشی‌های فوق‌العاده زیبایی هستش. دلیل اینکه این مقبره ها رو توی دل کوه و خارج از شهر اومدن زدن برای دور بودن از دست غارتگرا و دوزا هستش. به خاطر همون بسیاری وسایل با ارزش مثل ماسک طلایی رامسس دوم و خیلی چیزای دیگه از این مقبره کشف شده و ارزش‌های خیلی زیادی داره. همین ورودی مقبره خفن بودن اینجا رو میتونی شما ببینید که چه شکوه و عظمتی در 3000 سال پیش، صحبت از 3000 سال پیشه داریم میکنیم که تمام اینها به صورت اورجینال و به صورت اصلی رنگ‌آمیزی شده اینجا سالم مونده. شگفت انگیزه، یعنی واقعا آدم فکرشو نمیکنه که یه همچین آدمایی، یه همچین موجوداتی بیان این مقبره ها رو به این بزرگی و به این عظمت درست کنن. واقعا حق داشتن بعضیاشون که لقب خدایان رو به خودشون میدادن. دست کمی از کارهای شاهکار و خفن نداره. این فکر میکنم جایگاهی بوده که مومیایی هاشون رو میذاشتن توش. بله اینجا مقبره فرعون بوده و مومیایی داخل این سنگ قبر بسیار بزرگ نگهداری شده. رامسس چهارم. مارهای کبرا رو که مشخصه فراعنه هستش میبینیم اینجا. وای فقط نگاه کنی شما تصاویری رو که اینجا هست، مگه میشاخه؟ بی‌نظیره این یکی از بی‌نظیرترین و شگفت‌انگیزترین مقبره هایی هستش که اینجا کشف شده. داخل اینها نوادگانشون رو و نزدیکانشون رو، اشرافزاده ها رو توی این مقبره ها به صورت مومیایی دفن کردن. این همون سوسکه است که سنگش هم ما خریدیم. مقبره بعدی که داریم میریم مربوط به رامسس نهم میشه
که یه مقبره هستش که چندین پله میخوره میره پایین. خب در همین ورودی مقبره کله عقابو میبینیم ما. اوپس، یعنی کل دیوار رو نوشتن داداش، دفتر یادگاری مگه میخواستی بنویسی؟ و همچنین سقف‌ها خب آسیب دیدن و بعدا مرمت شدن. دیوارام قسمتش همینطور. چی نوشتی اینجا؟ روزنامه دیواریه. این کوچیک‌ها معمولا مقبره های فامیلیشون بوده، دختر خاله و پسر خاله و پارتی بازی از اون موقع بوده دیگه، همه رو می‌آوردن اینجا. خب این مقبره رامسس سوم هستش که می‌خوایم بریم داخلش ببینیم. این مقبره رو یه دونه بغل دستش هم بودش که معمارش زمانی که داشتش میرفت ظاهرا یه اشتباه محاسباتی میکنه، میره داخلش، بعد دیگه نمیتونه ادامه بدن، میان بغلش یه مقبره دیگه میسازن که به صورت اینجوری شیبدار و گرد هستش. تنها مقبره‌ایه که به صورت اینجوری دایره‌ای و شیبدار ساخته شده. مقبره نفرتیتی هم هنوز میگن پیدا نکردن، شاید در آینده پیدا شه. در بعد ورود معمولا این آثار در معرض تخریب بیشتری قرار گرفتن و الان شما سقف رو ببینید و هر چقدر که میریم جلوتر این آثار سالمتر و دست نخورده تر باقی مونده. چقدر از اینجا دفینه آوردن بیرون. فقط یه چیز دیگه هم بگم جالبه، شاید نصف بیشتر گنجینه هایی که شما توی مصر کشف کردن رو توی کشورهای اروپایی و تو موزه‌های اروپایی از جمله موزه لوور میتونیم ببینیم. موزه لوور رو برین انگار که اومدیم مصر، خودش یه پا مصر، اصلا یه محوطه خیلی بزرگی از مصر و مصر شناسی داره و همچنین آثاری از تخت جمشید ما هم اونجا هستش و همه جای دنیا. کشورها و دولت‌ها دائم در حال مذاکره و اینجور چیزا هستن که این اشیا رو به محل اصلی خودشون برگردونن. ببینید همونطوری که گفتم وارد مقبره که میشیم هرچی میریم جلوتر آثار سالمتر باقی میمونه، از جمله این سقف‌ها، این نقاشی‌ها. و اون انتها هم محل دفن فرعون اصلی بوده که مومیاییش رو به همراه تابوتا اونجا نگهداری کردن. آخرین معبد و آخرین روزی که در مصر هستیم، در شهر لوکسور تموم شد دیگه. البته آخرین معبدی که توش 7 تا معبده. خیلی خسته شدیم ولی خیلی ارزششو داشت، واقعا ارزششو داشت. به نظرم سفریه که حتما باید اومد. اینجا هم معبد کارناک هستش. یکی از بزرگترین و در واقع آخرین معابدی که در دوران مصر باستان ساخته شده. یکی از باشکوه‌ترین معماری ها رو داره و بی‌نظیر هستش، یعنی توی دنیا یه همچین سازه‌ای با یه همچین ستون‌هایی 132 تا ستون، این تالار ستون هاست، 132 تا ستون اصلی داره که بعضیاش خب کامل نشده همونطور که میبینین. این ستون‌های انتهایی این وقت تکمیل نشده. ببینید به این صورت حالت خامش اینجوری بوده، بعد تبدیل میشده به اون یکی. اینجا آخرین ایستگاه ما هستش. بعد از اینجا دیگه جایی البته ما نداریم، یه عالم جایی دیدنی هنوز مونده و هستش، اما خب سفر ما تقریبا در معبد کارناک به پایان میرسه و مصر رو به مقصد ترکیه ترک میکنیم ما امشب. معبد لوکسور هستیم، تو شهر لوکسور. این یکی از معابدی هستش که به دستور رامسس دوم، همون رامسس خودشیفته، ساخته شده. زمانی اینجا رو ساختش که اون سوگلیش رو پیدا کردش
ملکه‌شو پیدا کرد بالاخره. و علاوه بر اینجا ما اون یکی معبد رو هم داشتیم، ابوسمبل، اون رو هم به افتخار این دوقلیش ساخته. این ستونی رو که اینجا می‌بینید به وزن تقریبا 440 تن و دو تا بوده، یکی دیگه اونجا ستونش جای ستونیش معلوم هستش، مشخص هستش و توی فرانسه است، تو پاریس الان. و این رو به صورت مهندسی فوق‌العاده عالی یک جا آوردن، این رو جاسازی کردن. اونم که خب مجسمه‌های خود رامسس هستش که 6 عدد اونجا ملاحظه. این معبد ظرف مدت 20 سال میگن ساخته شده و با تکنولوژی اون موقع و با چیزایی که اون موقع داشتن، حتی از این کوچکترین عبادتگاه در واقع توی مصر باستان هستش که ساخته شده. خب اینم از ایستگاه قطار لوکسور. من خیلی دوست داشتم از قاهره تا لوکسور یا اصفهان رو با قطار بیام، ولی متاسفانه قسمت نشدش و نتونستم با قطار بیایم. شاید دفعه بعد با قطار بیایم. حتی مدت زمانش یه دیگه از دلایلی که نتونستم میبینید که مدت زمان زیادی بودش، از اینکه 10 ساعت زمان اومدن قطار از قاهره تا اینجا بودش. اینه که دیگه بیخیال شدیم و با هواپیما اومدیم. با هواپیما تقریبا 1 ساعت. یه مطلبی رو بهتون میخواستم بگم که از سایت bilet.com ترکیه من هم بلیت اتوبوس رزرو کردم، هم بلیت قطار میتونستم بگیرم و کافیه که شما کارت‌های اعتباری داشته باشین و دسترسی به اینترنت داشته باشین و بتونین راحت رزروتون رو انجام بدین. اینا سایت‌های واسطه دارن، حالا تو هر کشوری معمولاً، که از طریق اونها میتونن این رزرو رو انجام بدن براتون. یکی از دلایل ارزونیش هم الان بهتون بگم. من 5 دقیقه پیش بیرون توی این موزه هایی که دستشویی میرفتم، پولی اینجا 15 پوند مصری، تقریبا در حد 10 لیر میشه اگه اشتباه نکنم حدودا. اینجا 2 پوند مصری بودش هزینه توالت. و خب همیشه میگم قطار و اتوبوس جزء ارزون ترین وسیله‌های نقلیه سفری هستن. اونایی که سوال میکنن چطور میشه ارزون سفر کرد، یکی از جوابهاش اینه، با این وسیله.